ببینید عزیزان، بارها ما تو سخنرانی‌ها عرض کردیم، ما که سهلیم، بزرگان گفتن ارزش کار برای امام زمان رو قیاس نکنید با هیچ کار دیگه رو کره زمین. اصلا قابل قیاس نیست، اصلا یه دو تا داستان متفاوت، اصلا جنسش تفاوت داره. بقیه کارا هر کاری داری میکنی واسه خودت داری میکنی. اصلا انتظار و منتظر بودن عمله. تو احادیث شما برید نگاه بکنید، گفتن جهاده، گفتن عمله، نگفتن یک حالته. یه عده کار تو عرصه معنویات با جنگولک بازی و ادا و اطوار و کمدی اجرا کردن اشتباه گرفتن. یه سری شاخصه ها داره این کار، یه سری فاکتورها داره، یه سری سرفصل ها داره، یه سری مقتضیات داره. یعنی هر جوری که نمیتونی کار بکنی که. اینا که میفهمن قالو معصومین، فرمودن بزرگان ما، معصومین ما، انتظار الفرج عباده. افضل العباده بگید انتظار الفرج. ما خلقت الجن و الانس الا لیعبدون، جز برای عبودیت نیافریدن. افضل عبودیت میشه انتظار فرج. وقتی میگه افضل یعنی بقیه بیان پایین، همه بیان پایین، هیچ کی بالاتر نیست، همه بیان پایین. اما منتظریم بشین یه گوشه، همین چه درد میخورید، بشین یه گوشه صبح تا شب نماز بخون، بزن بکن. نماز هم باید خوند، اما همه چی نماز خوندن نیست. روز امام زمان بشین صبح تا شب، بشین بلزالیناتو بکش. ببین تو دنیا اسلام چه خبره، ببین چجوری مسلمان‌ها رو خرمال کردن. افضل اعمال امتی آقا رسول الله انتظار الفرج من الله عز و جل. آقا رسول الله هم میفهم افضل عبادت امتی انتظار فرج، افضل جهاد امتی انتظار فرج. جهاده، شمشیر به دست گرفتنه. منتها خونی ریخته نمیشه، دیده نمیشه. جنس گله‌هاش فوشه، جنس گله‌هاش تهمته. المنتظر لامرنا، کسی که منتظر برای امر ما، کل متشحط بدمه فی سبیل الله، مانند کسیه که رگشو زدن تو خون داره شنا میکنه، قلط میزنه تو خون، قلط میزنه، متشحط بدمه فی سبیل الله، نه تو راه دیگه، در راه خود. یعنی بهترین خوشگلترین نوع شهادت دست بزنید تو خون. همون شهادتی که آقا عبدالله رسید، همون شهادتی که عباس بن علی بهش رسید، همون شهادتی که 200,000 تا شهید ما بهش رسید. اینجا من نمیخوام بگم آی بودایی پاشو بیا مسلمان شو، آی بودایی تو رو جان مادرت پاشو بیا برای مهدی کار کن. اصلا صحبت من این نیست. من صحبت با این گله گیجای خودی. خود شماست. ماها کارو خراب کردیم. هر بی‌نمازی توی دنیا دارید می‌بینید از بدنمازی نماز شماست. اینقدر بد نماز خوندن گفتن اینه. نماز خوند و گناه کرد، نماز خوند و دزدی کرد، نماز خوند و به حقوق مردم تجاوز کرد. نماز اینه. مثلا نماز باید ضمانت اجرایی داشته باشه. تو اگه تونستی اینو اجراش کنی، در عمل بیاری، بگی که منتظر چه شکلی آقا میشه ما نشونش بدی. ظهور یعنی پایان تمام قضیه، یعنی گردن زده شدن ابلیس با تمام اعوان و انصاره. حضرت سلیمان به زنجیر کشید، آقا صاحب زمان گردن خواهد.
قلع و غم خواهد. کشتاری اگر هست از اینا. نبردی بسیار اساسی ابلیس دارد با کسانی که میخواهند چه کنند؟ مرگ او را نزدیک کنند. کسی که میخوان فرج رو نزدیک کنند، به تعجیل الفرج دارن فکر میکنن و براش کار میکنن، برنامه داره واسه. اگر تو فکر کنی من دیگه نماز میخونم، دعا میخونم، سوره دعای احکام میخونم، که بچه خوبی هم گوری مگوری اینا که نماد یک کسی که نیروی انسانی که برای امام زمان داره کار میکنه عزیز دل من نماد عبودیت باشه. فکر کرده چون من دیگه برای امام زمان با بچهای خودمون تو دفتر دعوا داشتم میکردم. گفتم فکر کردین که برای امام زمان دارید کار میکنید یا نمازتون شلشل بخونید؟ نمازتون نباید سر وقت بشه؟ چی فکر کردید شما؟ هر چه به امام زمان نزدیکتر میشه طرف باید نمازش قشنگتر میشه. باید سجده هاش طولانی تر بشه. میگه نه من سجده طولانی برام کار کنم. کی گفته؟ بله یه موقع است یه ملت منتظر منن. یه موقع است من نشستم خودم دریوری تلویزیون رو نگاه کنم، شربه رفقان آهنگ گوش کنم. کثرت سجود نشانه یاران امام زمان. رکعن سجدا دائم تو رکوع دائم تو سجود بودن ویژگی یاران امام زمان نشانه بر صورت دارن، سیمایشان اثر نشانه داره، اثر سجده داره. الزام اثر سجده این نیست که پیشونیت بینه ببنده، نه نور سجده توشون بودن. دوست میشه چراشون نگاه کن چه کسایی که کارن مهدوی میکنن باید نماد صداقت باشن، نه که بیشترین پدر سوختگی و نمیدونم شیشه خوردگی و اینجور چیزا رو نه چون به من اوزام کار کنه. هدف وسیله رو توجیه کی گفته؟ اصلا هدف وسیله رو توجیه نمیکنه تو مذهب ما. این ما صهیونیستیم. ما اجازه نداریم با گناه جلو گناهو بگیریم.